سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و تندرستیتون برقرار. خیلی خوشحالم که سعادت پیدا کردم تا یه شب دیگه در کنار شما عزیزان و مهمون خونه های گرمتون باشم. امشب اومدم تا قسمت 11 سرگذشت ارغوان رو تقدیم حضورتون کنم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید و لحظات خوبی پیش رو داشته باشید. کیفمو برداشتم و نگاه آخر تو آینه به خودم انداختم که صدای زنگ در بلند شد. هر زده به در نگاه کردم. مرام کلید داشت. هیچ وقت موقع ورود به خونه در نمیزد. قلبمو تو مشتم گرفتم و تقریبا دویدم سمت در و با صدای لرزونی داد زدم: کیه؟ کسی که جواب نداد. ترس بیشتر بهم غلبه کرد و با تشویش زبونه قفل در حیاطو پیش کشیدم و آروم از لای در سرک کشیدم توی کوچه که تو فاصله نیم وجبی صورتم 2 چشم سیاه براق دیدم. به به گل خانوم. هینه بلندی کشیدم و عقب رفتم. ترسیدم به خدا. تو مگه کلید نداری مرد؟ با دهن باز به صورتم خیره شده بود و حرفی نمیزد. دست و پامو که پیدا کردم تازه یادم اومد با چه ریختی جلوش ظاهر شدم. آب دهنمو قورت دادم و سعی کردم پیش دستی کنم. چیه؟ چرا یه جوری نگاه میکنی انگار جن دیدی؟ نگاهش ما بین چشم و ابرو و موهام در گردش بود و گاهی چشمش مات لبای سرخم میشد و بعد از چند لحظه گفت: آخ تو از کدوم بهشت اومدی دختر؟ صبح که میرفتم سر کار یه مردی بدرقم کرد. ماشاءالله قد خودم سیبیل داشت. هرسی مشتی حواله بازوش کردم ولی نتونستم جلوی خندمو بگیرم و گفتم: خیلی بدی مرام. خندید و اومد جلو و بغلم کرد. دختر فاتحه خودتو شام امشبو خوندی که؟ این چه ریختیه واسه خودت درست کردی؟ نگفتی کار دستت میدم؟ سعی کردم ازش فاصله بگیرم ولی نذاشت. واسه همین گفتم: یعنی میخوای بگی خوشت اومده؟ دستی به موهام کشید و گفت: من غلط بکنم خوشم نیاد. اینا رو چجوری این رنگی کردی؟ چقدر چشمات خوشگل شده. چی کار کردی با خودت؟ آخ سیبیلات کو ارغوان. تموم اعتبار تو به باد دادی رفت دختر. با این حرفش هر دو خندیدیم. بسته دیگه. کم مسخرم کن. بیا بریم دیگه دیر شد. کجا بریم؟ من تازه رسیدم. اخ کردم و گفتم: مگه قرار نبود شام بریم بیرون؟ به خود من هیچی نپختم. ول کن دختر. شام چیه؟ بیا بریم تو. با خنده و زور سعی کرد بکشونتم سمت خونه که دستشو کشوندم سمت کوچه. مسخره بازی در نیار. به خدا من از تو به دلم صابون زدم که امشب میریم یه جای خوب شام مهمونم میکنی. چشمک شیطونی زد و گفت: اون وقت به چه مناسبت؟ به صورت و موهام اشاره کردم. خب این همه به خودم زحمت دادم واسه خوشگل کردم. نباید مهمونم کنی؟ چشماش برق زد. خوشگل که بودی اما الان خوشگل تر شدی. پس بدو بریم که باید زود برگردیم. کلی کار داریم تو خونه. از خونه که زدیم بیرون دستمو گرفت و کشوندم سمت یه رونه زرد رنگ. اینجا رو ببین گل خانم. ماشین همکارمو قرض گرفتم. امشبو ببرم دور. سوق زده به ماشین نگاه کردم. وای راست میگی مرام. در جلو رو واسم باز کرد و دست پشت کمرش گذاشت و تا زانو خم شد. بله بانو بفرما سوار شو. ایشالله بهترش رو واسط میخرم. زیر لب ایشاللهی گفتم و سوار شدم. مرام که پشت فرمون نشست با ذوق بهش خیره شدم. جون من اونجوری نگام نکن از خود بی خود میشم. والا نمیدونستم یه رنگ مو انقدر اثر داره که اینطور چشمات بخنده. نگفتم خنده یه چشمان واسه خوشحالی از ته دلیه که از شب قبل دلم افتاده و فقط لبخند زدم. مرام کلی با ضبط صوت ماشین ورم تا تونست یه ترانه بذاره و بالاخره ماشین رو روشن کرد. هنوز کامل تو خاطرم هست متن ترانه‌ای که اون شب خواننده با سوز زیاد میخوند و مرام با صدای بلند و خنده باهاش همخونی میکرد. بی تو یه پرنده یا اسیر بی پروازم. با تو اما میرسم به قله آوازم. گرچه با شنیدن صداش دلم یه حالی میشد و غنج میرفت. اما وقتی با سوز و غصه از نبودن و رفتن میگفت ترس برم میداشت. شاید عشق درست همون لحظه بود که تو اوج خوشی من از نبودنش و اون از نبودنم میترسید. جلوی یه رستوران جدید و شیک که ماشین رو نگه داشت نم چشمم و یواشکی گرفتم و سعی کردم بغضم و قورت بدم. اینجا گرون نیست مرام. مهربون نگام کرد. امشب بهترین شب زندگیمونه ارغوان. بذار هر کار دلم میخواد بکنم. اینقدر فکر جیب منو نکن. سر تکون دادم و پشت سرش از ماشین پیاده شدم. دوید و دستمو گرفت. از پیاده رو که میگذشتیم گهگداری
سنگین نگاه آبرای پیاده، البته بیشتر مردا رو حس می‌کردم و زیر لب هرس خوردن مرام ته دلمو خالی می‌کرد. دست آخرم نتونست خودش رو کنترل کنه و با اخم نگام کرد. تنها بدیش همینه. بکش جلو شالتو بی زحمت تا دریای اون رو ننداختم. هل زده شالمو جلو کشیدم و سعی کردم قرمزی لبامو با دندون از بین ببرم. مرام زیر لبی فوشی نثار مردی کرد که از بغلم رد شد. من کشوندم سمت در نیمه باز رستوران. قلبم تند میزد و تقریبا تموم ذوقم برای قرار شام 2 نفره کور شده بود که نشستیم روی میز کوچیکی که در دورترین و خلوت‌ترین گوشه ی رستوران بود. مرام هنوز اخم بین ابروهاش بود و من هنوز لب به دندون داشتم. چند دقیقه ما بینمون سکوت نشست تا بالاخره کمی آروم گرفت. به خدا دست خودم نیست. یکی که نگات میکنه دلم میخواد بگیرم خفش کنم. آب دهنم رو با ترس خورد دادم و گفتم اما عزیزم مهم اینه که من زن تو هم. سر تکون داد و با سر رسیدن گارسون جوونی نتونست جوابمو بده. دوباره شالم رو جلو کشیدم و تو دلم به خودم و فرناز که اجازه داده بودم این بلا رو سر ما هم بیاره لعنت فرستادم. تو رو خدا بیا غذا تو انتخاب کن، زودتر بخوریم و بریم تا من خل نشدم. این حرفو در حالی میزد که نگاه میرغضب‌وارش دورا دور به گارسون جوونی بود که چند قدم دورتر از ما بود. دست باچه سر تکون دادم. من کباب میخورم. با اخم و تشر 2 پرس کوبیده سفارش داد و وقتی خیالش از رفتن گارسون راحت شد یه نفس راحت کشید و بالاخره گره از ابروهاش وا شد. ناراحتی از دستم؟ با اینکه بغض داشتم و حسابی پکر شده بودم سر تکون دادم. نه، ولی دلم میخواد بدونی من هیچ مردی جز تو به چشمم نمیاد. لبخند ملیحی زد. یعنی حتی وقتی پیر و کچل شدم؟ خندیدم و گفتم خب قطعا اون زمان منم میریختی نیستم و باید صبح به صبح دندونامو از تو کاسه بالا سرم بردارم بذارم تو دهنم. قاقا خندید و من دلم آتیش گرفت به حال پسر بچه ی مظلومی که شاهد نارو زدن پدرش به مادرش و دقمر شدن مادرش بوده. گرچه مراسم شام اونجوری که فکر میکردم و دلم میخواست پیش نرفت، ولی همین که کنارش بودم، همین که گل خانوم صدام میزد و برای خوشحال کردنم هر کاری میکرد، احساس خوشبختی میکردم. ساعت 11 شب بود و مرام بی هدف تو خیابونا دور میزد و هر از چندگاهی همون ترانه رو تکرار میکرد که بالاخره دلو به دریا زدم و گفتم نمیخوای بری خونه؟ زیر چشمی نگام کرد. اگه بپیشم و ببرمت خونه نمیگی مرتی که هوس بازه و هول برش داشته؟ به زور خندم و خوردم و گفتم حالا کی گفته تو خونه خبریه؟ همونی که واسه دل آقاش سرخاب سفیداب کرده و هر کاری آقاش میگه نه نمیاره. چرا وقتی اینجوری حرف میزد بدم نمیومد؟ چرا وقتی عین فیلمای داش آکلی آقا میکرد به هم بر نمیخورد؟ شاید چون سنم کم بود و اولین باری بود که تمام اون احساسات رو تجربه میکردم. لبخندی زدم و چیزی نگفتم. مرام هم چیزی نگفت. ولی دست داغش رو روی دستم گذاشت و تا خود خونه بر نداشت. اگه بگم با یادآوری اولین شبی که کنارش بودم ترس برم میداشت دروغ نگفتم که البته حقم داشتم. چنان ترسی به دلم افتاده بود که هر چقدر به خونه نزدیکتر می شدیم تپش قلبم بیشتر می شد و ضربان قلبم بلندتر. ماشین که از حرکت ایستاد بالاخره مرام دستشو از رو دستم برداشت و نگاهشو دوخت به صورتم. از این در لامصب که بریم تو، دیگه خودمم و تو. دیگه قرار نیست هرس بخورم که مبادا هر کس و ناکسی نگات کنه. راست میگفت. به محض اینکه وارد حریم خونه می شدیم اخلاقش 180 درجه تغییر می کرد. دیگه نه اخمی در کار بود نه تشری. مرام می شد همون مرام مظلوم و خوشخلقی که قبلا می شناختم. دستشو گرفتم و کشوندم سمت پذیرایی تا یادگار مامان عطی و قاب عکس 2 نفرمونو ببینه. دوشا هم روبروی آینه ایستادیم. به تصویر عروس و داماد تو آینه نگاه کردم. خوشبخت و شاد به نظر می اومدن و البته خسته. مرام دست دور کمرم حلقه کرد و سرش رو روی شونم گذاشت. خوشحالم که دارم ارغوان. هیچ کس عین تو منو بلد نیست. تو درست این مامان عطی هوامو داری. آخ که دوباره سر و کله همون پسر بچه 7-8 ساله مظلوم پیدا شده بود. موهاشو نوازش کردم و نگفتم من حتی خودمم بلد نیستم. سر که از روی شونم برداشت چشماش خیس بود. اون قاب عکسو از کجا آوردی تو؟ کاملا ناشیانه لب زدم. آبجی مهتاب فرستاده. کادو تولدته. و به محض اینکه جمله کامل از دهنم در اومد فهمیدم چه گندی زدم به اون همه زحمتی که از صبح کشیدم و با دست به پیشونیم کوبیدم. مرام که متوجه حال روزم شد خنده از ته دلی کرد و بغلم کرد. من گفتم تو چرا اینقدر متحول شدی؟ نگو همه اینا هدیه تولده.
بغض کرده لب ورچیدم و گفتم گند زدم. مگه برنامه داشتی؟ سر تکون دادم که تلاشگر خندش رو قورت بده. خب من اصلا هیچی نشنیدم. الانم چشممو میبندم تا هر کاری دلت میخواست انجام بده. چشماشو که بست دلم نیومد تو ذوقش بزنم و آروم ازش فاصله گرفتم و عقب رفتم سمت اتاق خواب و مانتو شلوار رو از تنم در آوردم و همون لباس خوابی که گرفته بودم و تن زدم و کیک و دستم گرفتم. سری با کبریتی که از قبل توی کشوی پاتختی گذاشته بودم روشنش کردم و چراغ اتاقو خاموش کردم و آب دهنمو قورت دادم و صداش زدم. مرام، یه لحظه میای؟ جوابی که نشنیدم صدامو بالاتر بردم. عشقم، نمیای؟ جلوی تخت کیک به دست و کادو به دست وایساده بودم تا جوابمو بده که یهو از دل تاریکی ظاهر شد. ساکت و آروم به هم نزدیک شد. اونقدری که حرم نفساش شعله شمع رو برای خاموش شدن وسوسه میکرد. تولدت مبارک عشقم. لبخند زد و تا خواستم حرف از هدیه بزنم انگشتشو روی خامه کیک زد و تو دهنم فرو کرد. من قربون عشقم گفتنت بشم. هیچ میدونی چقدر منتظر امشب بودم. شبی که خودت منو بخوای. آروم گفتم 70 روز. خندید و گفت اون بارو کلان از ذهنت پاک کن. من 3 ساله که منتظر این لحظه‌ام که خودت منو بخوای، که عشقم صدام کنی، که با میل دلی خودت لباس خواب برام بپوشی و سرخاب سفیداب بزنی. اشکی که پشت چشمام جمع شده بود و پس زدم و گفتم الهی من قربونت برم. اینا رو ولش کن. بیا اول هدیه‌تو بگیر. ببینم خوشت میاد یا نه. در حالی که روی گونه‌ام بوسه نرمی میشون، هدیه‌شو با اون یکی دستم بالا آوردم و گفتم بفرما آقا مرام. کادو رو از دستم گرفت و گفت ای بابا، من فکر کردم امشب کادوم خودتی. خجل لب گزیدم و گفتم قابل تو نداره. این بچه‌ها ذوق زده و هول کاغذ کادو رو پاره کرد و جعبه حلقه رو چنان با عجله باز کرد که حلقه پرید روی تخت. واسه همین مجبور شد چراغ رو روشن کنه تا بتونه حلقه رو پیدا کنه. حلقه رو که بالاخره پیدا کرد انگار که یه تیکه از الماس نایاب پیدا کرده باشه، با انگشت گرفته جلوی چشم و لبخند گل و گشادی زد. واسم حلقه خریدی؟ سعی کردم کمی ناز و عشوه بیام و گفتم بله. فکر کردی فقط خودت عاشقی و غیرت سرت میشه؟ بنداز دستت که دیگه تو دانشگاه هیچ ننه قمری سمتت نیاد. بلند خندید و حلقه رو سمتم دراز کرد. پس خودت بنداز دستم عزیزم. حلقه رو با ذوق گرفتم و تو انگشت دوم دست چپش فرو کردم. کمی گشاد بود ولی بی نهایت و انگشتای کشیده و باریکش می اومد. ذوق زده یه قدم سمتم برداشت و شمع فوت کرد و از دستم گرفت و گذاشت روی پاتختی و منو تو آغوش گرفت و پیشونیمو بوسید و گفت یه جوری احساس خوشبختی میکنم که میترسم. با اینکه حس منم دقیقاً عین خودش بود ولی به روی خودم نیاوردم و بیشتر تو بغلش فرو رفتم. دیگه ترس و غم بست مرا. من و تو از این به بعد دیگه فقط باید خوشی کنیم. آره راست میگی. بحث هرچی قفصه خوردیم. بعد دستشو توی موهام فرو کرد و کمی نوازشم کرد. این رنگ مو خیلی بهت میاد. خیلی خوشگل تر شدی. اصلا فکرشم نمی کردم یه روز از همچین رنگ موی خوشم بیاد. اصلا انگار تو هر کاری میکنی من خوشم میاد. با اینکه ته دلم جشنی به پا شده بود دیدنی، سرمو بالا آوردم و مردد نگاش کردم. حتی موی کوتاه. باورش سخت بود ولی اونجوری که مرا موهامو نوازش میکرد و بو میکشید باید قبول میکردم با موی کوتاهم خو گرفته. اون شب مرام اونقدر عاشقانه با هم برخورد کرد که بالاخره توی بغلش پلکام گرم خواب شد و به خواب عمیقی فرو رفتم. گرمای آغوش و مهر و محبتی که با نوازش نثارم میکرد انگار حصاری بود که مانع از ورود هر کابوسی به خوابم میشد. 1 ماه بعد. 1 ماه از اون روز گذشته بود و زندگی تقریبا روی روال بود. توی تمام این مدتم مرام تنها چیزی که ازم خواسته بود این بود که مراقب باشم فعلا بچه دار نشیم. هرچند من دلم میخواست هرچه زودتر مامان بشم. اما مرام هیچ جور زیر بار نمیرفت. میگفت باید درس بخونی. وقتایی هم که مخالفت میکردم و میگفتم نمیخوام درسمو ادامه بدم میگفت عیبی نداره. درس تو ادامه نده. اما الان سنت خیلی کمه. میگفت تحت تاثیر شرایط زندگی قرار گرفتی و جوگیر شدی. چند وقت که بگذره میفهمی من چه لطفی بهت کردم که نذاشتم از راه نرسیده شکمت بیاد بالا. میگفتم میخوام زودتر بچه بیارم تا کس و کار پیدا کنم. میگفت خودم میشم همه کست. اما بذار به وقتش. میگفت من درس میخونم و الان شرایطمون واسه بچه دار شدن جور نیست.
خلاصه که مرام عین پروانه دورم میچرخید و تا لب‌تر میکردم هر چی که میخواستم واسم حاضر میکرد و غمی نداشتم. خانم خونه خودم بودم و عشق مردی که عاشقانه دوستم داشت و البته دوستش داشتم. اما یه جای زندگیم عجیب میلنگید. جایی که میدونستم کجاست و دلم نمیخواست برم سر وقتش. یعنی هم دلم میخواست هم واهمه داشتم. جایی درست نزدیک به گذشته مادرم که فکر و ذهنمو درگیر کرده بود و هر بار که سعی میکردم سر صحبت رو با مرام باز کنم جوری از حرف زدن تفره میرفت که بهش شک میکردم. مرام تو این زمینه جوری مشکوک بود که حس میکردم چیزی میدونه و ازم مخفی میکنه. اوایل تیر ماه بود و مرام از یه طرف درگیر کارای پایان نامه خودش بود و از طرف دیگه درگیر امتحان آخر ترم بچه‌هاش. گاهی تموم روز رو خونه نمی اومد و من تک و تنها تموم وقتم رو پای تلویزیون پر می‌کردم. گاهی هم میشستم پای دفتر خاطرات مامان و اونقدر اشک می‌ریختم که چشمام پف می‌کرد. و مرام که برمیگشت و منو با اون چشما میدید یه دل سیر دعوام می‌کرد. خوب یادمه آخرین باری که با اون وضع با هم درگیر شدیم، خسته و کوفته با کوهی از برگه‌های پاک نویس نشده روی دستش از راه رسید که منو با چشم خیس و دماغی پف کرده بالا سر دفتر مامان پیدا کرد. ارغوان جان، دیوونه شدی به خدا. تا کی قراره بالا سر این دفتر کوفتی بشینی و آبغوره بگیری؟ در حالی که چونم میلرزید گفتم تا وقتی که نفهمم تهش چی به سر مامانم اومده دلم آروم نمیگیره. برگه ها رو پرت کرد روی زمین و اومد نزدیکم روی تخت نشست و 2 دستم رو ما بین دستای قوی و مردونش گرفت و گفت گل ارغوانم، شاید هیچی اونجوری که تو فکر میکنی نباشه. شاید ندونستن خیلی چیزا به نفع همه باشه. نالیدم. کدوم همه؟ مامانم که سینه قبرستون خوابیده. الان همه چیز به نفع خاندایی و خانواده‌شه. نه همه. شاید به نفع اونا هم نباشه. در حال گریه بودم که یهو شاخکام تیز شد و چشم ریز کردم و در حالی که فین می‌کردم گفتم مرام، تو یه چیزی میدونی. به وضوح دیدم که هول کرد. ببین منو ارغوان، بیا این دفتر رو آتیش بزن و فراموش کن هر چی که خوندی رو. هرسی دفتر رو از دستش کشیدم. مبادا همچین کاری بکنی مرام که به خدا کلامون میره تو هم. الانم بگو مرگ ارغوان، من هیچی از گذشته مامان نسرین نمیدونم. یالا بگو. لباشو روی هم فشار داد و اخم غلیظی کرد. چرت نگو دختر. من از کجا بدونم تو گذشته مامان نسرین چی گذشته؟ نگاهشو ازم میدزدید و تلاش میکرد با هم چش تو چش نشه. سرتق بازوشو گرفتم و تکونش دادم. گفتم بگو مرگ ارغوان چیزی نمیدونم. کلافه نگام کرد و سری متاسف تکون داد. ارغوان، من زندگیمو دوست دارم. تازه بعد از عمری دارم احساس خوشبختی میکنم. بیا و گن نزن به همه چی. گفتم چی میگی واسه خودت؟ من چی کار به خوشبختی تو دارم؟ چرا بی خود این 2 موضوع رو به هم ربط میدی؟ من حس میکنم تو یه چیزایی میدونی و نمیخوای به هم بگی. مرا به خدا اگه چیزی بدونی و ازم مخفی کنی هیچ وقت حلالت نمیکنم. عصبی چش روی هم فشار داد و چند لحظه مکث کرد. ای خدا باعث و بانیشو لعنت کنه. منتظر نگاش کردم. معلوم بود حسابی با خودش درگیره واسه زدن یا نزدن حرفی که تو دلش نگه داشته بود. چند وقت پیش دایی تو من سر وقتم. شوکه نگاش کردم که کمی منومن کرد. یعنی راستش ببین چیزه ارغوان، قول دادی یا؟ از دست بچگی مرام فهمیدم چند تاش پره و خبرای خوبی واسم نداره. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و دستشو محکم تو چنگم گرفتم. تو رو خدا حرفتو بزن. از چی میترسی؟ من حالم از اینی که هست بدتر نمیشه. خیال تخت. یه جوری نگام کرد انگار میخواست بگه مطمئن نیستم حالت از این بدتر نشه. کلافه بودم و سردرگم. دستم و محکم فشار داد و با ترس آب دهنشو قورت داد. وقتی دفتر خاطرات مامان نسرین رو خوندم و حرفای خودتو شنیدم نتونستم طاقت بیارم. واسه همین رفتم سر وقت داییت. پیدا کردنش هم اونقدر سخت نبود. هنوز همون تعمیراتی سر جاش بود، ولی جای داییت یه مرد جوان اونجا بود که میگفت دوماد داییته و وقتی فهمید من شوهر تو هم خیلی شوکه شد و سری به داییت خبر داد تا خودشو برسونه مغازه. انگار خیلی وقت بود دنبالمون میگشتن. یعنی دنبال تو. اخمامو کردم تو هم. دنبال من؟ چرا؟ هرسی پوزخند زد. واسه حلالیت گرفتن. قلبم تون تون شروع به زدن کرد. مرام، تو رو خدا قشنگ تعریف کن. چی میگی؟ چه حلالیتی؟ چرا همون وقت به هم چیزی نگفتی؟ میگفتم که چی بشه. مگه تو میتونی اونا رو ببخشی که حالا که پسرشون افتاده رو تخت در به در دنبال تو میگردن؟ گفتم کی؟ ابراهیم؟
دوباره اخمش تو هم رفت. بله، آقا ابراهیم تصادف کرده و انگار 2-3 ماهی هست که کمرش آسیب دیده و افتاده رو تخت. دایی و زنداییت هم در به در دنبال تو هن که ارثت رو بدن و ازت حلالیت بگیرن. ته دلم از شنیدن بلایی که به سر ابراهیم اومده بود جوری خالی شد که احساس تهوع به هم دست داد. باورم نمیشه. چرا به هم نگفتی؟ چون نخواستم بیان سر وقت تو اعصاب تو به هم بریزن. به خاطر همینم خیلی زود خونه رو عوض کردم تا مبادا خانداییت پیدامون کنه. چرا به هم نگفتی رفتی سر وقتشون؟ اصلا رفتی که چی بشه؟ عصبی بودم و صدام تا آخرین حد ممکن بالا رفته بود. رفتم تا ته و توی داستان مامان نسرین رو در بیارم. میخواستم دفترش رو کامل کنم و خیال تو تخت. ولی چی؟ نفس عمیقی کشید. بیا بی خیال همه چیشو، بذار زندگیمونو بکنیم. ارغوان، اون گذشته. عصبی داد زدم. من باید بفهمم چی به سر مامان اومده. تو اگه کمکم نکنی خودم میرم سر وقت خاندایی. دستاشو مشت کرد و در حالی که معلوم حسابی عصبی و کلافه گفت تو رو خدا پشیمونم نکن ارغوان. رفتم جلوتر و دست گذاشتم روی نقطه ضعفش و گفتم تو چه مردی هستی که این خیالتم نیست؟ من چه جوری دارم عصاب میکشم؟ مرو. اون خانواده روزای آخر اون مامانمو تو شیشه کردن و هرچی از دهنشون در اومد بارمون کردن. تهمتی که اونا به مامان نسرین من زدن چیزی نیست که به این راحتی چشم روش ببندم. خودتو اون دفتر رو خوندی. باورت میشه که مامان نسرین مظلوم من با امیرعلی فرار کرده باشه؟ مرام، من بچه رابطه خطای اون دوتام. باورت میشه این حرفا؟ زندایی به من گفت بچه ناپاک. چجوری غیرتت اجازه میده ساکت بشینم و کاری نکنم؟ چشماشو روی هم فشار داد و دیدم که قفسه سینه‌اش تون تون از حرص بالا و پایین میشه. باشه، فردا میبرمت خونشون. ولی وای به حالت اگه ذره آسیب به این زندگی برسه. میفهمی چی میگم ارغوان؟ وای به حالت اگه حالت از اینی که هست بدتر بشه. اون وقت خاندایی و زنشو وسط همین حیاط چال میکنم. از اینکه بالاخره قبول کرده بود با دایی حرف بزنم احساس موفقیت میکردم و دیگه هیچ مهم نبود واسم که چرا اونقدر عصبی و نگرانه و داره تهدیدم میکنه. از اتاق که رفت بیرون لبه یه تخت نشستم و دفتر خاطرات مامانو باز کردم. چشمم به جای خالی صفحه‌های آخرش بود و دلم خوش بود به این که تا نهایتاً فردا میتونستم جای خالیشونو پر کنم. نفس عمیقی کشیدم و دفترش رو بوسیدم و به سینم فشار دادم. همون لحظه که چشم باز کردم اما ورق پر از قرص روی پاتختی به هم دهن کجی کرد. قرصی که مرام خریده بود و هر شب این نگهبان بالا سرم وای میساد تا حتما بخورمش. چون معتقد بود سن من واسه بچه دار شدن خیلی کمه. هرسی دفتر رو روی زمین انداختم و ورق قرص رو برداشتم. مرام حالش اون شب اونقدر رو به راه نبود که این افسر نگهبان بالا سرم وایسه تا حتما بخورمش. از خدا خواسته یه دونه در آوردم و رفتم سمت سینک ظرفشویی و لیوان آبی پر کردم و قبل از اینکه قرص رو به دهنم نزدیک کنم انداختمش توی سینک و مشت خالیمو به سمت دهنم بردم. حق من بود که مادر بشم و مرام هیچ حقی نداشت که این حقو ازم بگیره. نفس عمیقی کشیدم و برگشتم تو اتاق و خزیدم زیر پتو و به فردا فکر کردم. به خاندایی و زنش، به ابراهیم و بلایی که به سرش اومده بود. با اینکه هیچ دوست نداشتم همچین بلایی سر ابراهیم بیاد، ولی از اینکه خاندایی و زنش بلایی که سر ابراهیم اومده بود و به خاطر ظلمی که به من کرده بودن دیده بودن و در به در دنبال حلالیت گرفتن از من بودن احساس خوبی داشتم. اما دروغ چرا؟ استراب رو در رو شدم با خاندایی رو داشتم. اونقدر زیاد که تا خود صبحا به چشمم نیومد و قبل از مرام از تخت زدم بیرون و سینی صبونه مفصلی چیدم و حاضر شدم. تا جایی که بلد بودم و میشد آرایش کردم و به خودم رسیدم و اهمیتی به حرفای احتمالی زندایی ندادم. ارغوان، جلوی آینه وایساده بودم و موهامو مرتب میکرد و روی پیشونیم میریختم که صدای خشدار و غرق خوابش رو شنیدم. نگو که اینجوری حاضر شدی بریم دیدن خانواده داییت. با خنده گفتم پاشو نمیتونی دیگه از زیرش قصر در بری. ببین صبونه هم حاضره. خدا رو شکر امروز هم جمعه است و دانشگاه و کلاس تعطیله. مرام، خواهش میکنم زیر قولت نزن. اخم کرده روی تخت نشست و دستی تو موهاش فرو کرد و من توجهم به تیشرت توی تنش جلب شد. توی این مدت هیچ وقت ندیده بودم با لباس بخوابه و این یعنی مرام حسابی فکرش درگیر و اوقاتش تلخ بود. به دلم بد افتاده ارغوان. به روح مامان نسرین قسمت میدم. هرسی جلو دویدم و دهنشو گرفتم و گفتم بسته، خواهش میکنم. من باید بفهمم چی به مامان نسرین گذشته. تو هم نگه خودم میرم. چند لحظه مردد نگام کرد. تو نگاهش نگرانی و ترس موج میزد.
ترسی که ناخودآگاه به دل منم غلبه کرد و با خودم فکر کردم نکنه اون چند ورقه کنده شده همون حرفای دایی باشه و من تموم این مدت اشتباه فکر می‌کردم. ولی پا روی ترسم گذاشتم و با چنان اخمی از اتاق رفتم بیرون که جرئت نکرد چیزی بگه و بی حرف بلند شد و رفت سمت سرویس بهداشتی. دلهره داشتم و دهنم باز نمی‌شد، اما واسه اینکه گسک دستش ندم سفره رو پهن کردم و لقمه نون پنیری گرفتم و نشستم به خوردن. حوله روی دوشش بود که اومد سر سفره و با نهایت آرامش قوری رو برداشت و 2 استکان چای ریخت. ارغوان، ببین من قبول کردم ببرمت، ولی تو هم یادت نره قولی که دادی یا؟ خودم زدم به اون راه و گفتم چه قولی؟ اخماشو تو هم کرد. هرچی دیدی و شنیدی این زندگی باید همین شکلی ادامه پیدا کنه. ارغوان، به خدا اگه آرامشمون به هم بخوره. با اینکه ته دلم داشت خالی میشد بازم خودم رو نباختم و پریدم وسط حرفش. باشه، قول میدم. باقی صبحونه بعد از قول من با اخم مرام و سکوت خورده شد و من تمام مدت فکرم پی این بود که چی تو خونه دایی میگذره. چی میگذره که مرام انقدر ازش واهمه داره. لباس پوشیدیم و مرام ماشینی از تاکسی تلفنی خبر کرد تا بیاد دنبالمون. تو نگاهش ترس بود. ترس و نگرانی زیاد. تو دل منم آشوب بود با اضطراب بیشتر. سوار تاکسی که شدیم مرام نشونی خونه دایی رو داد. درست همون خونه‌ای بود که با بابک رفته بودیم دنبالش. نفس عمیقی کشیدم و به صورت مغموم و عرق کرده مرام نگاه کرد. تو همه چیزو میدونی. آره. چپ چپ نگام کرد و حرفی نزد. اگر زورش میرسید و میتونست مطمئن بودم اجازه نمیداد که اون زمان و اون مکان رو با هم تجربه کنیم. چند دقیقه بعد جلوی در خونه دایی شونه به شونه هم وایساده بودیم که دستمو محکم توی مشتش گرفت و صدای خشدار از حرصش بلند شد. به خدا حس خوبی به این وضع ندارم. نمیدونم چه اصراری داری. فهمیدم هر آن ممکنه بزنه زیر کاسه کوزه همه چی و برم گردون خونه. واسه همین دستشو کشیدم سمت در خونه و سری دستم روی دکمه آیفون گذاشتم و فشار دادم. با صدای زنگ درم دل خودم هم هوری ریخت. نزدیک ظهر بود و روز جمعه. مطمئن بودم خونن. چند لحظه بعد که صدای زندایی تو بلندگوی آیفون پیچید، آب دهنمو قورت دادم و گفتم منم ارغوان. سکوت کل کوچه رو گرفت و بعدش بدون هیچ حرفی صدای محکم کوبیده شدن گوشی آیفون سر جاش اومد. ترسیده به مرام نگاه کردم که با اخم دستشو برد سمت آیفون تا دوباره زنگ بزنه. اما سری دستشو گرفتم و گفتم صبر کن. حس می‌کردم صدای پایی میشنوم که داره به در خونه نزدیک میشه و حسم چند لحظه بعد درست از آب در اومد. در خونه که با عجله باز شد، خاندایی رو دیدم با عرقگیر سفیدی به تن و موهای آشفته. موهایی که تا همین 5-6 ماه پیش عین چادر سیاه شب یک دست سیاه بود، حالا چنانی جوگندمی و سفید شده بود که باورم نمیشد. دروغ چرا؟ دلتنگش بودم و از دیدنش توی اون وضعیت چنان حالی به هم دست داد که دلم میخواست تموم گذشته رو فراموش کنم و این بچگیام خودم رو بندازم تو آغوشش و اشک بریزم. اما صداش و لحن حرف زدنش باعث شد همون عقب بایستم و فقط نگاش کنم. شما اینجا چی کار میکنید؟ با چنان ترسی این حرفو میزد که انگار نه انگار خودش بوده که دنبالم میگشته. ابوذرخان، شما مگه خودت دنبال ارغوان نمیگشتی؟ دایی نگاه مستربی به پشت سرش انداخت، جوری که انگار میخواست مطمئن بشه کسی دنبالش نیومده. و بعد با صدای آرومی که سعی میکرد به غیر از من و مرام کسی نشنوه گفت درسته، اما کی گفت بیاریش اینجا؟ نمیخواستم کسی بفهمه. گیج و سردرگم اخ کردم که درست همون لحظه صدای زندایی در اومد. چرا نمیذاری بیان تو خونه؟ بیا کنار از جلوی در. ناخودآگاه سرک کشیدم تا زندایی رو از پس هیکل درشت خاندایی ببینم. اما وقتی دیدمش دهنم وامون. زنی که تقریباً تمام عمر آراسته و مرتب دیده بودمش حالا چنان آشفته و ژولیده بود که باورم نمیشد این محبت همون محبت باشه و بیشتر از ژولیدگیش چاقی عجیبی که تو نگاه اول توجهمو جلب کرد به چشم می اومد. محبت همیشه اندامی متناسب داشت و هیچ ندیده بودم حتی 1 کیلو هم وزنش بالا بره. اما حالا چنانی شکم و پهلوش از پیرهن زده بود بیرون که تو ذوق میزد. ارغوان، بیا تو زندایی. بیا، چرا وایسادی اونجا؟ بیا قربون قد و بالات. خیلی تلاش میکرد مهربون باشه و لبخند بزنه. اما نمیدونم واقعا همه محبتش ساختگی بود یا من چون اون تجربه‌های تلخ داشتم دیگه مهر و محبتش هیچ جوره به دلم نمیشست. مرام دستمو محکم‌تر گرفت و هر دو وارد خونه شدیم. زندایی جلوتر میرفت و من و مرام پشت سرش و خاندایی پشت سر ما. خونه 2 طبقه بود و تازه ساز و شیک. وارد سالن که شدیم دیدن تمام اسباب اساسیه قدیمی خونه
منو میبرد به سالها زندگی مشترک با این خانواده. بفرمایید بشینید. تو رو خدا شلوغی خونه رو نبینین. امروز روز حمام ابراهیمه، ما وقت سرخاروندن نداریم. سرچرخوندم دور سالن و با دیدن تخته یه نفری که درست جلوی تلویزیون گذاشته شده بود، نفس تو سینه حبس کردم. ابوذر، برو جلوی در حمام، یه وقت بچه‌ها کمک نخوان. خاندایی نگاهش هنوز نگران بود. به مرام نگاه کردم که اخم عمیقی به صورت داشت. ما اومدیم با ابوذرخان حرف بزنیم. محبت دست باچه خندید. میتونم آقا مرام، میفهمم. ولی اجازه بدین پسرم کارش تموم بشه، ابوذرم میاد. با چشقوره محبت خاندایی رفت و من روی مبلی درست روبروی تخت نشستم. تو ذهنم 1001 علامت سوال بود. اما اینکه چی به سر خاندایی اومده بود که با اون همه اهن و طلوپش حال محبت جرأت داشت چشقوره نثارش کنه و اونم خم به ابرو نمی آورد، بزرگترین علامت سوال ذهنم بود. چند دقیقه بعد محبت با 2 لیوان شربت توی سینی برگشت. گلویی تازه کنی تا ابوذر بیاد. مرام دستش رو رد کرد و من به ناچار 2 لیوانو برداشتم و روی میز پیش پامون گذاشتم. محبت زیر لبی معذرت خواست و از اتاق رفت. احساس خفگی می‌کردم و اگر میل زیادم به شنیدن گذشته مامان نبود، همون لحظه دست مرامو می‌گرفتم و از اون خونه و خانواده واسه همیشه می‌بریدم. هنوزم دیر نشده ها ارغوان. میتونی پاشی بریم. سر بلند کردم و مردد نگاش کردم. کاش خودش همون لحظه همه ی چیزایی که میدونست و بهم گفته بود، تا من تلخی حقیقت رو به دست کس دیگه ای نمیچشیدم. تون سر تکون دادم. نه مرام جان، میمونم. شاید یه رو منتظر موندیم و تو همین مدت محبت 10 باری سرک کشید. گمونم میخواست خیالش از موندنمون راحت بشه. تا بالاخره با سر و صدای زیاد و شلوغی چند نفر وارد سالن شدن. ناخودآگاه روی پا وایسادم. الهه و شوهر زیر بغل ابراهیمو گرفته بودن و به سختی می آوردنش سمت تخت. نگاهم که با نگاهش گره خورد، ته دلم جوری خالی شد که حس کردم مرامم متوجه حال دگرگونم که یا از روی مبل بلند شد و دستمو گرفت. حس خوبی از دیدن ابراهیم توی اون وضع نداشت، جوری که حتی گریم هم گرفته بود. دوست نداشتم اونجوری مغموم نگام کنه، در حالی که 2 نفر زیر بغلشو گرفتن تا به زور پاهای بیچونشو بکشه بالای تخت. سلام دخترمه، خوش اومدی. صداش از بغض میلرزید. از ترس مرام و اینکه مبادا متوجه بغض گلوم بشه، جواب سلامشو با سر دادم و نشستم. الهه اخم داشت، اما شوهرش با احترام با مرام دست داد و هر دو با ایما اشاره محبت از اتاق رفتن. زندایی دورت بگرده. ببخشید معطل شدی. میبینی زندایی؟ میبینی شاخشم شدم چجوری افتاده گوشه خونه؟ خاندایی تشر زد. محبت، باز شروع نکن. دکترها که گفتن چند تا عمل دیگه بکنه خوب میشه. زندایی هرسی گفت: خرج عملای بچه‌مو میخوای با مال یتیم بدی؟ ندیدی حاج آقا مرتضوی چی گفت؟ گفت پشت سرتون آه یتیمه. تا رضا نده من نمیذارم بچه‌مو با این پولا عمل کنی. چشمم به چشم ابراهیم بود و گوشم به حرفای خاندایی و محبت. میده. سهم نسرینو 2 دستی میدم بهش، اونم رضایت میده. مگه نه ارغوان؟ آره دایی. اینقدر حرف نزده بودم که دهنم خشک شده بود و لبام به هم چسبیده بود. تلاش کردم هم باز کنم، اما موفق نشدم که مرام سوغلمه‌ای به پهلوم زد. اما نه واسه جواب دادم به دایی که من خوب میفهمیدم واسه چشم برداشتن از ابراهیم بود. نیم نگاهی به مرام داختم و به زور لب زدم: من پی ارث و میراث نیومدم. اگرم آهی از طرف من پشت شماها باشه، واسه مال و منال کسی نیست. فقط و فقط واسه تهمتیه که به مادرم زدین. من فقط وقتی حلالتون میکنم که راستشو بهم بگید. خاندایی، اگه از سمت من حلالیت میخوای، باید اون چند تا ورقی که از دفتر مامانم کندی و بهم پس بدی. مگه نمیگی همه چی اونجوریه که تو تعریف کردی؟ پس چرا انقدر از چند تا ورق میترسیدی که اونا رو کندی؟ بده و بذار بخونم و خیالم از بابت ناپاک بودنم راحت بشه. در حال این حرفا رو میزدم که صدام از شدت بغض میلرزید. مرام دستمو چنگ زد. آروم باش ارغوان جان، خواهش میکنم. دستشو محکم‌تر گرفتم تا مبادا احساس تنهایی و بی‌کسی کنم و همون لحظه چشمم به چشم حلقه شده از اشک ابراهیم افتاد. اما این بار نه تنها به خاطرش غصه نخوردم که حتی خوشحالم شدم. مگه نه اینکه به خاطر عشق پوشالی و بچه بازی اون بود که من و مادرم به این روز افتادیم. اگر ابراهیم اینقدر سماجت نمی‌کرد، تشت رسوایی کسی هم از پشت بوم به زمین نمی‌افتاد و صداش گوش فرشته اقبال من و مادرم و حتی خانواده دایی رو کر نمی‌کرد. ارغوان، دایی جون، همه چیز همون جوریه که قبلا گفتم. ببین دایی، دیگه اصلا این حرفا درست نیست. خوبیت نداره پشت مرده. عصبی پریدم وسط حرفش. چطور اون موقع که خاکش تازه بود و کفنش هنوز نم داشت این حرفا جایز بود؟
چطور وقتی جلوی مرد غریبه سنگ روی خم می‌کردی پشت مرده حرف زدن جایز بود، اما حالا که کارتون پیش من گیر کرده جایز نیست؟ ببین ابراهیم، من اصلا نه خوشحالم از وضعت، نه حتی قبول دارم که آه من دامن تو گرفته. تو بچه بودی، بچگی کردی. ایشالا حالت هم خوب میشه، دوباره رو پای خودت وای میستی. اما این دوتا آدم عاقل خوب عقلشون میکشید که دارن چه گندی به زندگی من میزنن، ولی عین خیالشون نبود و زدن. اگه مرام سر راه زندگیم سبز نمیشد که الان باید سر کوچه خیابون جمعم میکردی ابوذرخان خوش غیرت. من اگر مرامو نداشتم که شب باید کنج خیابون میخوابیدم خاندایی مثلا محترم. همین آدم غریبه شد تنها کس زندگیم و تو اوج بی کسی نجاتم داد که مبادا هرس برم. الانم حلالت نمی کنم تا وقتی گذشته واقعی مادرم و واسم رو نکنی. یه نفس حرف زدم و به محض اینکه دلم کمی سبک شد پا شدم تا از خونه بزنم بیرون که محبت جلومو گرفت. به پات میافتم ارغوان، این کارو با من نکن. ببین یکی دونم به چه روزی افتاده. الان باید رخت دامادی تنش میکردم، نه که زیرشو تمیز کنم. راضی نشو به این وزن دایی. به چشمای گریونش خیره شدم و لبخند تلخی زدم. منم یکی دونه مامان نسرینم بودم و قطعا همینقدر براش عزیز بودم. به خدا واسه منم عزیز بودی زندایی، که اگه نبودی نشونت نمی کردم واسه عزیز کرده خودم. هرسی دستشو که روی دستم گذاشته بود و پس زدم. آره خوب یادمه. 18 سال بغل گوشم وز کردی که عروس خودمی، اما نمیدونم یهو چی دیدی و چی شنیدی که حس کردی عزیز کرده نسرین حرومیه، ناپاکه. ببین منو محبت خانم، من دیگه اون دختر بچه معصوم چند ماه پیش نیستم. شکر خدا تو این چند ماه انقدر زجر کشیدم که گرگ شدم. حلالت نمی کنم تا روزی که راستشو به هم بگی. شما 2 نفر باید جلو روم وایسید و از گذشته مادرم بگید. به خدا که آسمونم بیاد زمین، من باورم نمیشه مادرم خطایی کرده باشه. دیگه حالم دست خودم نبود و داد می‌زدم و گریه می‌کردم که مرام دستور کمرم حلقه کرد و به زور کشوندم سمت راه رو. ارغوانم، خواهش میکنم آروم باش، به خدا یه بلایی سر خودت میاری. به صورت مغموم و سرخش نگاه کردم و اجازه دادم اشکم سرازیر بشه. دارم میسوزم مرام، میسوزم. سر تکون داد. میفهممت عزیزم. اینو که گفت و قلم کرد و سرمو روی شونش گذاشت. ارغوانم، اما من بیشتر میسوزم که تو رو تو این وضع میبینم. به خدا داری خودتو از بین میبری. ول کن این گذشته لعنتی رو. صدای زندایی رو شنیدم که با گریه خواندایی رو تهدید میکرد. ابوذر، برو دنبالش. هر جور شده رازیش کن. شده از خودت هم بگذری باید رازیش کنی. وگرنه پشت گوشت هم ببینی دیگه منو بچه‌مو نمیبینی. میگی چی کار کنم زن؟ تو که میدونی نمیتونم حرف بزنم. خب چرا عذابم میدی؟ بذار ابراهیمو ببریم خارج از کشور. اونجا با یه عمل رو پا میشه. تا ارغوان حلال نکنه من پامو از این در خونه نمیذارم بیرون. نمیذارمم دست بچم بزنی. میترسم از آه این دختر. میترسم دوباره یه بلایی سرمون بیاد و وضع از این بدتر بشه. دست بردار محبت. اون شوهرش همه چی رو میدونه. اگه صلاح بود خودش بهش میگفت. مرام تا این حرف خواندایی رو شنید دستمو گرفت و به زور از خونه کشوندم بیرون. سر ظهر بود و آفتاب درست میخورد وسط فرق سرم و احساس سردرد عجیبی میکردم. مرام دستور کمرم گرفته بود و تلاش میکرد بیشتر وزنم روی تنش باشه. به زور راه میرفتم. تمام تنم از تحمل اون حجم استرسی که از شب قبل داشتم که رخت و بیجون شده بود. سر خیابون اصلی که رسیدیم مرام واسه هر ماشینی که رد میشد دست بلند میکرد که دست آخر یه ماشین جلوی پامون ترمز زد. روی صندلی ماشین که نشستم سرمو به پشتی صندلی تکیه دادم و چشممو بستم. احساس شکست میکردم و تمام ذوقی که داشتم کور شده بود. امید داشتم به این که دیگه چیزی به رو شدن گذشته مادرم نمونده. اما حالا چنان تو پرم خورده بود که دلم میخواست جیغ بکشم. به خونه که رسیدیم به محض اینکه پامو گذاشتم تو پذیرایی صدای غرغر مرام بلند شد. بردمت که نگی نبردی و نذاشتی، ولی دیگه سنگ بذار روی این گذشته لعنتی و تمومش کن. باشه، اینقدر کشش نده. نذار گند ماجرا در بیاد. واسه یه بارم که شده به حرف من گوش کن. خب نگاش کردم و گفتم گذشته مادر خودت هم بود، همینو میگفتی؟ داد زد. آره، گذشته مادر خودم هم بود، همینو میگفتم. اسمش روشه، گذشته. باید ازش گذشت و رفت. ارغوان، به خدا گذشته مادر تو یا من فرقی نداره، ولی میدونم این قصه دردی که ازمون دوا نمیکنه، حتی یه زخمم به دردامون اضافه میکنه. بیا این تن بمیره ازش بگذر. گردن خم کرده و ملتمسانه دست روی شاهرگش گذاشته بود و نگام میکرد. بغضم و فرو خوردم و فقط نگاش کردم و با خودم فکر کردم مرام چقدر برام عزیزه. بیشتر از مادرم.
قطعاً بیشتر نبود، اما کمترم نه. پس چرا باید به خاطر چند ورقه کنده شده آخری دفتر خاطرات اینجور کسی رو که به اندازه جونم دوست داشتم و آزار میدادم؟ چرا باید اجازه میدادم چند ورقه کنده شده بشه سوهان روحم و زندگی ما از هم بپاشونه؟ واسه همین چشم بستم رو هرچی که دلم میخواست بشنوم و بدونم و مرام از پیش چشم بستم رفت تا ناهار رو حاضر کنه. بهش نگفتم حاضرم به خاطرش چشم بندم رو گذشته و آبروی مادرم، ولی با خودم عهد کردم که دیگه بهش فکر نکنم. البته سر وفای عهدی که با خودم بسته بودم هم چندان موفق نبودم. 3 روز گذشت و من همچنان هر موقع که تنها می شدم تموم فکر و ذهنم می شد مامان و خاندایی و محبت و ابراهیم. مرام داشت تموم تلاشش رو می کرد بیشتر وقت آزادش رو با هم باشیم، ولی بازم اوقات زیادی از روز رو تنها بودم. گرچه دانشگاه تعطیل شده بود و مرام آخرین ترم لیسانسش رو گذرونده بود، ولی از صبح تا عصر آموزشگاه کار می کرد و از که می شد برمیگشت خونه. رابطمون به ظاهر خوب بود، درست این حال من. هر دو سعی داشتیم وانمود کنیم اتفاقی نیفتاده، اما مرام توی نقش بازی کردن کمتر از من تبحر داشت. گاهی دلم می‌خواست زیر عهدم بزنم و تنهایی برم دیدن خاندایی، اما یاد قسم مرام که میافتادم تنم میلرزید. مرام اونقدر واسم عزیز بود و دوستش داشتم که راضی نمی‌شدم حتی یه تار مو از سرش کم بشه. شاید خود مرامم از همین میترسید که تلاش میکرد کمتر تنها باشم و اونقدر فکرش درگیر فراموش کردن گذشته مادرم بود که پاک یادش رفته بود 4 شبی میشه نقش افسر شیفت بازی نکرده و بالا سرم کشیک نکشیده تا قرصمو بخورم. و منم از خدا خواسته 4 شب بود که قرصو از جلدش در آورده و توی سینک انداخته بودم. به نظر خودم که نه کارم بچگانه بود، نه حتی تصمیم هلهلکی. خیال میکردم با مادر شدن میتونم همه چیزو فراموش کنم و به زندگی آینده دل ببندم. یه روز از همون روزایی که مرام صبحش موقع رفتم پیشونیم رو بوسیده بود و ازم قول گرفته بود منتظرش بمونم تا عصر برگرده و بریم بیرون، توی ایوون نشسته بودم و ملحفه شکافته بالش مرامو میدوختم که صدای زنگ در حیاط بلند شد. کمی جا خوردم چون اون موقع از روز کسی در خونه ما رو نمیزد و تا اومدن مرامم حدوداً 3-4 ساعتی وقت مونده بود. پا شدم و رفتم سمت در و همونطور که میرفتم داد زدم: کیه؟ ارغوان جون، باز کن. با شنیدن صدای محبت آب دهنم رو قورت دادم و قدم آخر رو سمت در برداشته و بازش کردم. خاندایی با زنش جلوی در خونه من وایساده بودن و اگه مرام میفهمید آتیش به پا میکرد. واسه همین گفتم: اینجا چی کار میکنید؟ اومدیم حرف بزنیم. اخ کردم و گفتم: دیگه حرفی بین ما نمونده. و خواستم در رو ببندم که محبت دست لای در گذاشت و نالید: تو رو به روح نسرین خدا بیامرز قسم میدم بذار بیایم تو. به خدا ابوذر میخواد حرف بزنه. به صورت خجل دایی نگاه کردم. جوری معذب بود که انگار تا اینجا خیرکشش کرده بودن و به زور آورده بودنش. اما بی توجه به حضور چند تا همسایه تو کوچه و کارگرای ساختمون روبرویی داد زدم: دلم نمیخواد حرفای تکراری بشنوم. اگه میخوای بازم همون دروغا رو سرهم کنی باید بگم که لازم نیست. نه به خدا، نه. ببین ابوذر میخواد گناه خودشو گردن بگیره. گردن منم که از مو باریک‌تره. میخوام به پات بیفتم، حلالم کنی. دوباره به دایی نگاه کردم. چشماش حلقه شده و میلرزید. مردد از جلوی در کنار رفتم تا وارد حیاط بشن. نمیتونستم جلوی حس کنجکاویمو بگیرم و روی عهدم بمونم. زندایی با لبخند تلخی لبه ایوون نشست و چادرش سر خورد روی شونش. و دایی هم همونطور وسط حیاط وایساد. خوشحالم که آدم درستی سر راهت قرار گرفته. پوزخند تلخی زدم. قطعاً که دعای مامان نسرین پشتم بود. وگرنه بعد از اون کاری که شماها با هم کردین. شرمنده سرشو انداخت با این. روسیا هم زندایی، حق داری. ولی من هر کاری کردم واسه خاطر پسرم کردم. ابراهیم اگه میفهمید آقاش چه خبطی تو جوونی کرده دیگه تره هم براش خورد نمیکرد. اخم کرده به دایی نگاه کردم که دست پاچه و هول بود و گفتم: چه خطایی؟ یالا ابوذر حرف بزن. بس هرچی سکوت کردی و به سازت رقصیدم. تو نگی خودم میگم. به جان ابراهیمم قسم خودم میگم. سیبک گلوی دایی رو دیدم که بالا و پایین شد و گفت: نسرین قشنگترین دختر ده بود. نه واسه خاطر اینکه خواهرم باشه اینو میگم. واقعا همین طور بود. اینو همه اهل ده میگفتن. خیلی خواستگار داشت که از بین همه اونا دل باخته بود پسر طیب خانم خیاط. امیرعلی پسر پاپتی بود. آه در بساط نداشت. سرباز بود، باید چند سالی سگدو میزد تا بتونه یه زندگی معمولی تو ده برای نسرین مهیا کنه.
از اون طرف داداش محبت دلش پیش نسرین گیر کرده بود. حمیدرضا وضع مالیش خوب بود. میتونست نسرین رو از ده ببره تهرون. هرچی با زبون خوش باهاش حرف زدیم افاقه نکرد. دلم نمی اومد یه دونه خواهرم بشه زن یکی عین اون پسر یه پاپتی. تموم وجودم گوش شده بود برای شنیدن حرفای خاندایی که محبت همون جور که گریه میکرد جیغ زد. بی خود دروغ به هم نباف مرد. قرار شد راستشو بگی. از تو دیگه نه غروری مونده نه آبرویی. نه ترس و بهش بگو. بگو واسه خاطر شرط حمیدرضا مجبور شدی دختر بیچاره رو نصف شب و کت بسته از ده ببری. قلبم از شنیدن این حرفا با اینکه نمیدونستم جریان چیه تیر میکشید. دایی لب خشکشو با زبون تر کرد و نفس عمیقی کشید. به خدا راست میگم. درسته حمیدرضا شرط کرد که اگه خواهرمو ندم خواهرشو نمیده بهم. ولی منم از آینده نسرین ترسیدم. دفتر خاطراتشو پیدا کردم. اونجا خوندم که تو سرش فکر فرار میگذره. میخواستی چیکار کنم؟ بشینم و نگاه کنم تا آبرومون بره؟ که ای کاش نشسته بودم همونجا و قید عشق و عاشقی خودمو میزدم ولی خواهرمو بدبخت نمیکردم. دایی که با ضعف و ناله نشست زمین از ترس چیزی که قرار بود بشنوم نشستم لبه یه باغچه و چند باری پلک زدم تا تاریه دیدم از بین بره. شبونه و به زور کل زندگی رو بار زدیم و اومدیم تهرون. حمیدرضا کمک کرد خونه بخریم و تو دهچو انداخت نسرینو گرفته. خواهر دست گلم یه شب آب شد. دختر به اون شاد و شنگولی شد یه دختر آروم و گوشه‌گیر که تو 24 ساعت شبانه روز هیچ چی نمیگفت جز 2-3 کلمه زوری. تون نفس میکشیدم تا شاید ضربان قلبم کمی آروم بگیره. ولی با هر کلمه جدیدی که از دهن دایی در میومد حال من خرابتر میشد. خانم جون میگفت خوب میشه. زمان که بگذره عادت میکنه. میگفت زودتر با حمیدرضا عقدشون کنیم ولی حمیدرضا میگفت تا خودش از ته دل راضی نشه عقدش نمیکنم. داداش احمق تو اگه منو اونجوری گیر نمینداخت یا اون خاک بر سری نمیکشیدم. خاندایی به گریه افتاده بود و محبت بی صدا اشک میریخت. هاج و واج نگاشون میکردم تا باقی حرفشو بزنه. حرفی که مشخص بود از زدنش وحشت داشت. عشق محبت کور و کرم کرده بود. حاضر بودم هر کاری کنم ولی از دستش ندم. حمیدرضا هم گربه رقصونی میکرد. هر شب خونمون بود تا به قول خودش دل نسرینو ببره. اما معلوم بود نمیتونه. دایی به اینجای حرفش که رسید دوباره نفس عمیقی کشید و خجل نیم نگاهی به هم انداخت و دوباره سرشو پایین انداخت. فقط 2 ماه از تهران اومدنمون میگذشت. یه روز که آقا جون و خانم جون رفتن ده واسه یه سری کارا تصمیم گرفتم یه مهمونی ترتیب بدم تو خونه و حمیدرضا رو بکشونم پای بساط ایشونوش تا شاید اجازه یه وسط با محبت رو ازش بگیرم. میخواستم بیاد پای بساط تا از خود بی خود بشه. بعدم نسرین رو ببینه شاید اختیارش رو از دست بده و کاری کنه که مجبور شه زودتر عقدش کنه. ولی نمیدونستم. وحشت زده نگاش میکردم و دعا میکردم تهش به اون چیزی نرسه که بهش فکر میکردم. که گفت به خدا اگه میدونستم اونجوری میشه به گور 7 جدم میخندیدم و اون کارو نمیکردم. محبت به حقیق افتاد و من حس کردم دیگه قلبم داره از جا کنده میشه. اولین بارم بود. نوشیدنی به هم نمیساخت. بهش گفتم خواهرم ارزونید بذار غلامی تو بکنم. خندید و گفت خوشم نمیاد وقتی برای دلم میخوابه فکرش پیش اون پسر دهاتیه باشه. 2 تای دیگه از رفیقامم بودن. حمیدرضا چیز زیادی نخورد و آب پاکی رو ریخت رو دستم و زود از جمعمون رفت. نفهمیدم چی شد. اختیارمو از دست داده بودم و تو حال خودم نبودم. کلم داغ بود. صدای جیغ نسرینو میشنیدم. صدای خنده مثلا رفیقامم میشنیدم و چیزی که میدیدم واسم عجیب نبود. نسرین زیر دست و پای رفیقام تقلا میکرد و من انگار خل شده بودم که از جیغ و دادش لذت میبردم. خیال میکردم نسرین باعث و بانی بدبختی منه و حقش هرچی سرش بیاد. ارغوان دایی، شاید باور نکنی، اما به خدا که عقلم دست خودم نبود. جوان بودم، خام بودم. عشق کورم کرده بود. اون زهر ماریم که واسه اولین بار خورده بودم و از بد حادثه زیاده روی کرده بودم، عقلمو پاک از سرم برده بود. چند باری پلک زدم به امید بیدار شدن از کابوسی که پیش چشمم داشت رقم میخورد. ولی حیف و صد حیف که کابوس نبود. خاندایی با هیکل تنومنده وسط حیاط خونم وایستاده بود و از بی غیرتیش به خاطر عشق به محبت میگفت. چشمامو روی هم فشار دادم تا دیگه صداشو نشنوم. ولی تصویر اون صحنه که پشت پلکم نقش میبست حالمو لحظه به لحظه بدتر میکرد. مامان نسرین نازنینم نه تنها با معشوقش فرار نکرده بود که حتی فدای عشق مزخرف خانداداشش شده بود. نمیدونم قیافم چه ریختی شده بود که دایی ترسیده خودشو کشون سمتم تا بغلم کنه که با انزجار پسش زدم. به من دست نزن عوضی. جلو پام زانو زد.
ارغوان، به خدا بعد از اون هر کاری از دستم برمی اومد واسه تو و مادرت کردم. عصبی خندیدم. چی کار کردی؟ به زور نشوندیش پای سفره عقد با هم محله ایت. هم نصرت بیچاره رو بدبخت کردی، هم مادر منو. میخوای بگی بعد از ماجرای اون شب حتی حمید رضا خانتونم حاضر نشد مامان بیگناهمو گردن بگیره؟ محبت پرید وسط حرفم. خان داداش من کاری نبوده ارغوان. اون اصلا دستشم به نسرین نخورده. خب حق داشته وقتی فهمیده چی به روز نسرین اومده دیگه نخوادش. نباید گناه خاندایی تو پای بقیه بنویسی. به پررویی و وقاحتش نگاه کردم. چقدر دلش خوش بود که خیال میکرد بعد از شنیدن حقیقت حاضر میشم حلالش کنم. نگاه ازش گرفتم و گفتم بگو که همه حرفایی که زدی دروغ خاندایی. من حاضرم تا آخر عمر خیال کنم حاصل عشق نسرین و امیرعلیم و مامانم با معشوقش فرار کرده. ولی چیزی که تو میگی رو باور نکنم. نگو که من حاصله یه دست درازیم. حتی از تصورشم حالم بد شد و جیغ کشیدم. خدا لعنتت کنه. واسه همین نخواستی عروست بشم. آره، مقصر بیچاره شدن من و مامانم هم خودت بودی. بعد نخواستی پسرت با گرفتن من زندگیش به لجن کشیده بشه. آره. مشتی محکم تخت سینه‌اش زدم که چون دو زانو روی پا نشسته بود سکندری خورد و از پشت افتاد زمین. زجه می‌زدم و گریه می‌کردم که یهو در خونه چارتاق باز شد و مرام تو آستانه در وایستاد. شماها اینجا چه غلطی می‌کنید؟ مگه نگفتم اگه از 2 فرسخی زندگیم رد بشید آبرو واسه‌تون نمیذارم؟ بعد نگاهش که به حال سر من افتاد انگار سوزنی فرو رفت تو بادک غرورش و تمام بادش خالی شد. شونه‌هاش افتاده و رنگش پرید. ارغوانم عزیزم، مرام همه چیزو میدونست. اون میدونست چی به روز مامانم اومده، واسه همین اصرار داشت پی این ماجرا رو نگیرم. با دیدن مرام گریم شدت بیشتری گرفت. ببینین نوازی چی میگه مرام. اینا به خاطر خودشون یه من و مادرمو فدا کردن. حالا اومدن طلب بخشش میکنن. غلط کردن. صداش از شدت خشم میلرزید. کیفشو پرت کرد یه گوشه و حمله کرد به ابوذری که دیگه دلم نمیخواست حتی دایی صداش کنم. چه رسد به خاندایی. یقه پیرهنشو گرفت و از رو زمین بلندش کرد. گفتم اگه بیای سراغش حالشو بد کنی حالتو بد میکنم. نگفتم. محبت به هوای نجات دادن ابوذر خودشو انداخت بینشون که مرام پرتش کرد تو دیوار و داد زد. به همین تار موهاش قسم کل قصه بی آبرویی تو واسه پسر تعریف میکنم. بذار بفهمه پدری که یه نوکریشو کرده چه پست فطرتی بوده. به جای دایی اما محبت جواب داد. التماست میکنم. با پسرم کاری نداشته باش. هر کاری میخوای بکنی با آقاش بکن. ولی به اون کار نداشته باش. محبت التماسش میکرد اما ابوذر بی هیچ حرفی خودشو سپرده بود به چک و لگدای مرام. به زور خودمو از روی زمین جمع کردم و رفتم سر وقت مرام و دستشو گرفتم. ولش کن. بذار بره. اینو خدا زده. دیگه نیازی به زدن ما نداره. مرام که دیگه گریه نمی کنم ابوذر رو هل داد سمت محبت و غرید. گم شد از خونه من برید بیرون. دیگه هم این ورا پیداتون نشه. اما تو قول دادی ارغوان. گفتی اگه حقیقتو بشنوی حلالمون میکنی. دیوانه وار قهقه زدم. آره، خوش و حلالت باشه محبت خانم. حلال میکنم یه عمر زندگی شاهانه کنار مردی که دوستش داشتی و عاشقت بوده رو در عوض عذابی که به مامانم دادین. آره، من خرم و حلال میکنم عذابی که روزای آخر بهش دادین. گم شو برو بیرون. نمیخوام دیگه ریخته تو ببینم. آخه آدم انقدر وقیح. محبت خواست حرفی بزنه که ابوذر دستش رو گرفت و تقریباً هولش داد سمت در. برو زن. برو که گند زدی به زندگی خودت و این بچه. از خونه که رفتم بیرون مرام در حیاطو به هم کوبید و برگشت سمتم. عین مجسمه وسط حیاط وایساده بودم و به جای خالیشون نگاه میکردم. نزدیکم شد و منو محکم بغل کرد. خوبی عزیزم؟ تو میدونستی؟ سر تکون داد. بهت که گفتم دیگه دنبالشو نگیر ارغوان جان. میدونستم اگه بفهمی عذاب میکشی، چون خودم هم کم عذاب نکشیدم. سرمو که روی سینه‌اش فشرده بود و بلند کردم و به چشمای مغمومش نگاه کردم. یعنی من دست روی دهنم گذاشت و فشار داد تا حرفی نزنم. حرفشو نزن عزیزم. بذار اصلا همون چیزی که تا الان فکر میکردی تو ذهنت باشه. چونم شروع کرد به لرزیدن. اینو ازم نخوا مرام، چون نمیتونم. اون آدمی که یه به چشم بزرگتر نگاش کردم و به قول خود جای پدرم و برام پر کرده بود، حالا میبینم باعث بانی کل بدبختیم بوده. چطور میتونم چشم ببندم؟ چطور میتونم حرفشو نزنم؟ دست دور کمرم انداخت و به زور بردم تو خونه و نشوندم روی مبل تا برام آب قندی درست کنه. تو اون فاصله‌ای که مرام رفت و برگشت 1000 تا سال تو سرم نقش بست.
بعد از اون شب چی به سر مامان اومده؟ اصلا کی به دادش رسیده؟ خانم جون و آقا جون چه جوری باهاش رفتار کردن؟ اصلا نصرت چه جوری وارد زندگی شده و من؟ البته من که قطعاً حاصل اون اتفاق بودم. اصلا مامان چه جوری با حضور من کنار اومده؟ از هجوم اون افکار شوم و مسموم احساس می‌کردم سرم داره میترکه. مرام لیوان آب قند به دست برگشت و پیش پام زانو زد. یه قلو بخور، رنگت شده این گچ دیوار. هرسی لیوانو پس زدم. کاش گذاشته بودم بیشتر حرف بزنه. کاش هرچی سوال تو ذهنم مونده بود ازش میپرسیدم. الان من با این علامت سوالای توی ذهنم دارم روانی میشم. مرام روانی. اخ کرد و لیوانو به دهنم نزدیک کرد. بخور بهت میگم. نمیخوای تموم کنی این مسخره بازی و حتما باید خودتو مریض کنی و منو خاک بر سر؟ اصلا گور بابای اونا و هرچی شنیدی. ارغوان جانم خودتو عذاب نده. به خاطر چیزی که نمیشه عوضش کرد نباید قصه بخوری و عذاب بکشی. هرسی خندیدم. چی میگی آخه مرام؟ آخه چطور میشه؟ من تازه فهمیدم نه دختر نصرتم نه امیرعلی. من حاصل یه دست رازیم که حتی نمیدونم بابای بی غیرتم کیه. بعد تو میگی خاک بریزم روش و هیچی نپرسم. عصبی و کلافه داد زد. بسته ارغوان بسته. بدتر از خودش جیغ کشیدم. بس نیست. من میخوام بدونم چی شده که اینجا. میخوام بدونم مامانم وقتی فهمیده منو بارداره چی کار کرده. میخوام بدونم اون بی غیرتا چجوری فهمیدن چی به روز دخترشون اومده. به زور دستامو گرفت. اگه همه این سوالاتو جواب بدم قول میدی دیگه ازش حرف نزنی؟ شوکه نگاش کردم. مگه تو میدونی مرام؟ سر تکون داد. ابوذر همه چی و همون روز برام تعریف کرد. هول سر تکون دادم که از رو زمین بلند شد و اومد کنارم روی مبل نشست و دستورشونم انداخت و منو کشون سمت خودش و سرمو گذاشت روی سینش. اونقدری حالم بد بود که حتی شنیدن ضربان قلب مرامم دیگه نمیتونه آرومم کنه. قبل از هر چیزی فقط میخوام بدونی تو عزیزترین کس زندگی من و مامان نسرین خدا بیامرزتی. میفهمی؟ هر چیزی که بشه هیچ فرقی تو دوست داشتن و عشق من نسبت به تو نمیاره. میخوام اینو بدونی و مطمئن باشی. میفهمیدم که میخواد با این حرفا ته دلمو قرص کنه که مبادا با شنیدن قصه گذشته مامان بیشتر از این از خودم بدم بیاد. مرام تک سرفه‌ای کرد و شونمو تو دستش فشار داد. اون شب یکی از همسایه‌ها صدای مامان نسرین رو میشنوه و میاد کمکش. همونم به آقا بزرگت خبر میرسونه که چی شده. زن همسایه به خیال خودش سعی کرده رو اتفاقی که افتاده سرپوش بذاره و مامان بیچاره رو نبرده بیمارستان. ابوذر که هوشیار میشه و قصه رو از زبون زن همسایه میشنوه میره سراغ رفیقاش، ولی هر دوتاشون فرار کرده بودن. میگفت اونقدر ترسیده بوده که خواسته هر جوری شده جلوی زبون زن همسایه رو بگیره تا با آقا جونش نگه. ولی خدا رو شکر زن کوتاه بیا نبوده. آقا جون که برمیگرده و قصه رو از زبون همسایه میشنوه قلبش میگیره. تمام این مدت مامان نسرین که از قبلش هم حال چندان خوبی نداشته کنج اتاق فقط اشک میریخته و اگه کسی بهش نزدیک میشده جیغ میزده. اون وسط آقا جون از شدت غم سکته میکنه، ولی خانم جون طرف پسرش رو میگیره و سعی میکنه رو گناه پسرش سرپوش بذاره. چش روی هم فشار دادم و خودمو بیشتر به تن گرمش چسبوندم تا ترس کمتری به هم غلبه کنه. مرا محکم‌تر بغلم کرد و ادامه داد. خانم جون و ابوذر تلاش میکنن حمیدرضا رو راضی کنن مامانو عقد کنه، ولی اون مرتیکه که همه چیزو از زبون رفیقاش شنیده بوده پا پس میکشه و قبول نمیکنه. ارغوانم، من حتی حس میکنم ماجرای اتفاق اون شب نقشه خود حمیدرضا بوده تا انتقامش رو از مامان نسرین بگیره. وگرنه آخه مگه میشه یهو دو نفر از راه برسن و همچین کاری بکنن؟ اصلا چرا حمیدرضا اون شب باید زودتر از همه خونه رو ترک میکرده؟ چه دلیلی داشته؟ هرسی لب زدم. خب بعدش مامان کی میفهمه باردار شده؟ 3 ماه بعد خانم جون شک میکنه. میبینه نسرینی که لب به هیچی نمیزده یهو اشتهادار شده و داره انگار روز به روز چاق‌تر میشه. ظاهرا حال روزش جوری بوده که شبیه به قبل نبوده. واسه همین یکی رو میاره خونه و میفهمه بله دخترش بارداره. اما هرچی به زور زعفرون و دوا به خوردش میده افاقه نمیکنه. گفتم به زور؟ چرا به زور؟ مرام خندید و گفت چون میخواسته نگهت داره. باورم نمیشد. واسه همین سرمو با اخم از روی سینش بلند کردم و نگاش کردم. شوخی نکن. به جون خودت که عزیزترین کس زندگیمی راست میگم. البته این برداشت خودمه. ابوذر که معتقد بود نسرین واسه بردن آبروی اون و خانواده‌اش به کسی نگفته بارداره تا کاریش نداشته باشن و
شکمش بیاد بالا و آبروی همه رو ببره. اما من میگم مامان از اولم عاشق تو بوده. هرسی خندیدم. کی عاشق کسی میشه که هر روز یادآور خاطرات تلخ زندگیشه؟ هان؟ خیلی خوب عزیزم. بذار باقیشو تعریف کنم تا تو هم عین من مطمئن بشی. لب گزیدم و بغضم و فرو دادم و سر روی پاهاش گذاشتم تا هر چی دلش میخواد به هم ببافه و دلمو آروم کنه. خانم جون از ترس آبروش داشته دیوونه میشده. وقتی میبینم بچه از بین نمیره و نسرین داره خل میشه، با ابوذر تصمیم میگیرن شوهرش بدن. به یکی از پسرای محل که از قرار پسر آروم و سربزیری بوده و جز یه ننه پیر هیچکیو نداشته. نصرت مامان نسرین رو میخواسته و هیچی از ماجرا نمیدونسته. مامان نسرین هم قبول میکنه زنش بشه، اما به شرطی که راستشو بهش بگن. که خب خانم جون و ابوذر گولش میزنن که بعد از عقد بگو وگرنه آبروت میره و همه میگن بچت فلانه و بهمان. ببین منو ارغوان، از همین جاها میفهمم مامان نسرین چقدر خاطر تو رو میخواسته که به خاطر تن به بازی اونا داده و زن نصرت شده و چیزی بهش نگفته. اما خب چند ماه بعد از عروسیشون نصرت شک میفته. ساده بوده اما خر که نبوده. میفهمیده زنش حتی اگه تازه هم حامله شده باشه اونقدر شکمش بالا نمیاد. مامان نسرینم طاقت نمیاره همه چیزو راست و حسینی بهش میگه. به اینجای حرفش که رسید ساکت شد و من با گریه پوزخند زدم. فکر کنم تنها جایی که محبت راست گفته بود همین قصه نصرت بیچاره بود. وقتی میفهمه چجوری گولش زدن خودشو میندازه ته دره. آره نمیدونم، ممکنه. البته ابوذر که معتقد بود نصرت ماشینش ترمز بریده و رفته ته دره. تلخ خندیدم. تلختر از هر وقت دیگه ایو گفتم. شاید همون بیشرفا ترمز ماشین مرد بیچاره رو دستکاری کردن تا از شرش خلاص بشن که مبادا آبروشونو ببره. چرت نگو ارغوان، مگه فیلم هندیه؟ داریم راجع به جون یه آدم حرف میزنیم. هرسی ازش جدا شدم و نشستم و زل زدم به صورتش. تو یه نگاه به من بنداز. ببین ابوذر واسه خاطر عشق خودش چه بلایی به روز زندگی مادرم آورده. مردک پرو تو چشمام نگاه کرد و گفت چون نخواستم تو ده بمونه و زن اون پسره پاپتی بشه زورش کردم. مرام، اون آشغال هنوزم حاضر نیست بگه من هر کاری کردم فقط واسه خودخواهی خودم بوده. عوضی اونقدر غیرت نداشته که حاضر شده واسه راضی کردن برادر زنش خواهرشو دو دستی تقدیمش کنه. بعد تو میگی با جون یه آدمی بیگناه بازی نمیکنه. اونا که هیچ اهمیتی براشون نداشته چی به سر نصرت میاد؟ همین که یه استوشناسنامه من و مامانم باشه براشون بس بوده و چی بهتر که خود یارو نباشه. مرام با ناراحتی سر تکون داد. حق داری ارغوانم، حق داری. تو درست میگی. ولی دیگه این هرس خوردن ها مگه فایده ای هم داره؟ با بغض نالیدم. نه، ولی تو نمیفهمی من چی میکشم مرام. الان تو دلم آتیشه. تو سرم غوغاست. نمیدونم قصه مامانمو بخورم یا قصه خودمو. مرام، تو شوهرمی، محرممی. میتونم دردمو بهت بگم. من ماها با این فکر زندگی کردم که اگه ناپاک باشم لااقل حاصل عشقم. ولی الان حرفم تموم نشده بی هوا بغلم کرد. نزن این حرفا عزیزم. تو همه کس و کار منی. قلبم تیکه تیکه میشه وقتی اینجوری حرف میزنی. به خدا که حالم از خودم به هم میخوره که نمیتونم هیچ کاری برات انجام بدم. کاش کاری از دستم برمی اومد. سرمو تو سینه‌اش فرو کردم و با صدای بلند گریه کردم. به حال خودم، به حال مامان نسرین، به حال امیرعلی بیچاره و حتی به حال مرام که دلش میخواست هر کاری میتونه بکنه تا من آروم بشم. ولی هیچی نمیتونه آرومم کنه. روزها از پی هم میگذشت. من هر روز حالم بدتر میشد. مرام تقریبا تمام روز خونه بود و برای بهتر شدن حالم هر کاری میکرد. ولی من اونقدر فکر و خیال و نشخوار روحی داشتم که نه تنها مرور زمان و توجه مرام حالمو بهتر نمیکرد که حتی روز به روز بدترم میشدم. از خودم بدم میومد. از اون دختری که تو آینه میدیدم چندشم میشد. از اونی که تو رگم بود و نمیدونستم تهش به کجا وصل میشه حالم به هم میخورد. مرام مدام بیخ گوشم از عشق میگفت، از علاقه عمیقش به من و حتی از عشق مامان نسرین به دخترش. اما من اونقدر حال روحیم خراب بود که هیچی رو باور نمی‌کردم. حتی هیچ کدوم از خاطرات خوش بچگیم با مامان نسرینم نمیتونست حالمو خوب کنه. شب و روزم به هم دوخته شده بود و تنها کارم شده بود یه گوشه نشستن و به گذشته فکر کردن. به پدری که نداشتم، به رگ و ریشه‌ای که به جایی وصل نبود، به تهمتی که محبت زده بود و همچین ناروا هم نبود. من ناپاک بودم. یه شب از همون شبا که مرام با تمام وجود آواز میخوند و میرقصید و آشپزی میکرد تا شاید لبخند به لبم بیاره، گوشه ی آشپزخونه نشسته بودم و بوق کرده نگاش میکردم.
و با خودم فکر می‌کردم که چطور میتونست همچین دختری رو اینجوری دوست داشته باشه. اصلا مگه میشد دل بست به کسی که حتی پدرش هم معلوم نبود کیه؟ واسه همین هرسی کاسه‌ای که کنار دستم بود و پرت کردم سمت یخچال و داد زدم: بسه، کم مسخرم کن. فکر میکنی نمیفهمم همه این کارات ادا و نقش بازی کردنه؟ چند لحظه شوکه نگام کرد و خودش رو که جمع و جور کرد کفکی رو انداخت و سینک و اخمو اومد سمتم. من بس کنم یا تو؟ تا کی میخوای ازای اون گذشته یه کوفتی رو بگیری؟ تا کی میخوای اون به دل منو خودت کنی؟ چقدر بهت گفتم بکش بیرون از اون دفتر وامونده که گند نزنی به خوشبختیمون. ببین، راضی شدی؟ نگاه کن ببین چی به روزمون آوردی. نگاه کن. بغضم شکست و شروع کردم به گریه کردن. چند لحظه با هرس نگام کرد، اما انگار یهو دلش به حالم سوخت که نفسشو پر هرس بیرون داد و خودشو کشون سمتم و با وجود مامانت من بغلم کرد. ارغوان عزیزم، گل قشنگم، گل ارغوانم. با این طور صدا زدنش گریم شدت گرفت که ادامه داد: اون وقتا که بهت میگفتم نرو پی اون گذشته یه گفتی واسه همین بود، چون میدونستم نمیتونی تحمل کنی. معلومه که نمیتونم. من الان حالم از خودم به هم میخوره از این ارغوانی که حاصل یه دست درازی بدم میاد. یهو حالت صورتش تغییر کرد و با اخم گفت: بسه، اینقدر چرت نگو. چه فرقی میکنه حاصل چی باشی؟ مهم اینه که آدمی. مهم اینه که مثل آب بارون پاکی. عصبی خندیدم و گفتم: جدی؟ راست میگی؟ واسه همین محبتی که یه عمر دورم گشته بود تا عروسش بشم، تا فهمید بچه یه نصرت نیستم، از خونش پرتم کرد بیرون؟ مرام کلافه گفت: گوره بابای محبت و امثالش. چند لحظه به چشمای عصبیش نگاه کردم و فکری رو که تمام این چند روز ذهنمو مشغول کرده بود به زبون آوردم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.